سلام به شما دوستان عزیزم، خیلی خوش اومدین. امیدوارم از تماشای این ویدیو لذت ببرید. تو این ویدیو به مرکز تهران و محدوده خیابون جمهوری اومدم و میخوام حال هوای این روزای تهران رو با شما به اشتراک بذارم. لطفاً تا آخر ویدیو همراه من باشید و برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید. همیشه روزای آخر سال عمو نوروزها با لباس قرمز به خیابونها میان و اومدن بهار رو با رقص و آواز اعلام میکنن. نوازنده های خیابونی هم به بازارها میان و موسیقی های مختلف رو اجرا میکنن. اینجا خیابون سپهسالار تهرانه که به باغ سپهسالار هم معروفه. این خیابون مرکز فروش کیف و کفش چرمی مردونه و زنونه است و اجناس با کیفیتی داره. من روزای گذشته بخشایی از این خیابون زیبا رو معرفی کردم، اما تو این ویدیو بیشتر از نوازنده های خیابونی و اجراهای زیباشون فیلم گرفتم. امیدوارم که لذت ببرید. دوستان، باغ سپهسالار در خیابان جمهوری قرار داره و جز بازارهای محبوب و قدیمی تهران محسوب میشه. در دوران قاجار در اینجا باغ بزرگی وجود داشته که متعلق به فردی به نام میرزا حسین خان سپهسالار قزوینی بوده. از اون باغ فقط این خیابون باقی مونده که به بازار محصولات چرمی تبدیل شده.
تو این بازار پاساژها و فروشگاه‌های زیادی وجود داره که انواع کیف و کفش رو عرضه میکنن. بعضی ها هم عمده فروش هستن و میتونید کیف و کفش و یا پارچه های چرمی رو با قیمت مناسب تری خریداری کنید. اینجا مرکز خرید باغ سپهسالاره که با طراحی سنتی و زیبایی ساخته شده. این مرکز خرید فروشگاه‌های کوچیک و بزرگ زیادی داره که به صورت دوره‌ای حراج‌هایی رو برگزار میکنن. این تخفیفات بیشتر شامل کفش‌های تک سایز میشه. دوستان عزیزم، ممنون که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. اگه به سفر و پیاده روی در شهرها علاقه دارید، لطفاً ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید تا با هم به مکانهای بیشتری سفر کنیم و قدم بزنیم.